ببینید پستوزش انجام شد و به این صورت سرشانه های وست شما هم قلفتی شد. من سردوز این قسمت رو انجام میدم، پستوزها رو انجام میدم و نتیجه نهایی کار رو مجدد بهتون نشون میدم و میام که این پنل رو وصل کنیم به قسمت بالا. پستوز اینجا انجام شد، پستوز پایینم همینطور. یه بخار از بالا روی این تکه بزنید. حالا این قسمت رو مثل اون یکی پندل اینجا ما یک خط داشتیم که اضافات وصل شد، این رو به سمت بالا از این قسمت اتو میکنیم، برمیگردونیم، اتو میزنیم. حالا این تکه دقیقاً مثل اون سمت باید به این قسمت بالا دوخته بشه. خب این رو کجا قرار بدیم؟ ببینید اینجا خط زاپاس دوخت ما بود، اینجا گفتیم از بعد از خط زاپاس دوخت قرار میدیم. این لبه جلو رو مماس میکنم با این خط زاپاس دوختم. پلیسه ها رو قشنگ کامل میخوابونید، اصلا هیچ باز شدگی نباید داشته باشن برای اینکه پلیسه ها باز نشه. فعلا میرم این رو یه دوخت میزنم، دوختم رو روی زاپاس دوختم نمیزنم، به فاصله 1 پایه. فقط میخوام این پلیسه ها رو فیکس کنم. میتونیم با دستم این کار رو انجام بدیم، کوک بگیریم، فقط روی 1 لا. ببینید روی 2 لا نه، فقط روی این لبه 1 لا. به این صورت من این پلیسه ها رو میام و یه دوخت میزنم. خب ببینید این قسمت بالا رو فقط یه دوخت ساده زدم که پلیسه ها توی دوخت اصلیم جمع نشن. حالا اینو قشنگ میدم به سمت بالا. ببینید الان به سمت روی همون کارهایی که مرحله قبلی کردم، میکشم میارم بالا. این خطایی که اینجا زدم رو برعکسش رو تا میکنم، چون میخوام آستری یا سجافش رو بدوزم. قشنگ وقتی میخواین این رو تا کنین این 2 تا خط باید مماس به هم دیگه باشن، بالا و پایین نباید بشن. حالا این قسمتی که آستری این قسمت بود رو میارم لب به لب این لبه میکنم. الان پلیسه بین این 2 تا تکه قرار میگیره. خب میبرم زیر چرخ. خب ببینین این به این صورت در میاد. حالا این رو تا میزنم از این خط تایی که اینجا داشتم، برعکس گفتم تا میزنم. اگر که قسمتی از حالا سجافمون احتیاج به آرایش داشت، این 2 تا رو روی همدیگه میذارم، آرایشش رو انجام میدم. ممکنه بر اثر حالا دوختن این قسمت های زیری سجاف یه مقدار کش اومده باشه، چون پارچش مخمل ساده است، ممکنه کش اومده باشه. این 2 تا تیکه رو اینجوری روی همدیگه میذارین. اون قسمت هایی که اگر اینجاها اضافه بود میتونید یه آرایش کوچیک انجام بدید. خب حالا باید این قسمت پهلو، قسمت جلو و یقه رو بدوزم، سرشونه رو باز بذارم که بتونم کار رو به رو برگردونم. قبل از اینکه پهلو رو بدوزم باید کمربندش رو مشخص کنم که جاش کجاست. خب این 2 تا تکه رو روی همدیگه میذارم. تکه قبلی رو که کمربندش رو دوخته بودم میارم از قسمت پهلو به پهلوی همدیگه قرار میدم. خب جای کمربند رو مشخص میکنم، علامت میزنم که این کمربند باید از اینجا تا اینجا باشه. حالا کمری رو میذارم از داخل، میذارم اینجا و میرم دوختش رو انجام میدم. دوخت خیلی ساده. فقط یه نکته رو توجه کنین مثل مرحله قبل. ببینین این قسمت جلو ما 1 سانتی اینجا زاپاس دوخت داشتیم. وقتی این رو تا میکنیم به این صورت باید بدوزین. دوختتون باید دقیقاً از کنار این پلیسه‌ای بره که شما اینجا داشتید. ببینین پلیسه اینجا بود، دوختتون باید دقیقاً از کنار این پلیسه رد بشه که بین پلیسه و تکه جلوتون، ببینین اینجا تو این تکه، بین این تکه‌ای که داشتیم و تکه جلو هیچ فاصله‌ای نیست. باید دقیقاً دوختتون از بغل این پلیسه بره. برای اینکه دوختتون رو راحت‌تر، تمیزتر انجام بدین بهتره که از پایه تک شاخ استفاده کنین. رسیدیم به مرحله آخر، قسمتی که باید بالا تنه پشت و جلو رو به هم دیگه وصل بکنیم.
توی مرحله الگو کشی بهتون گفتم که وست شفق درز پهلو نداره. پهلو مقداریش رو آزاد کردیم و به وسیله کمری تکه جلو و پشت به هم دیگه وصل میشه. تکه پشت 2 قسمت داشت. اگر که مثل من هر 2 تکه پشت رو از پارچه مخمل استفاده کردین، فرق نمیکنه که با کدوم تکه کارمون رو شروع کنیم. اما اگر که قسمت آسترتون از یک پارچه دیگه است، باید کار رو به این صورت انجام بدین. اون تکه اصلی و مخمل رو میاریم به رو پهن میکنیم. پس این تکه اصلیه، به رو پهنش میکنم. الان رو به روی خودم قرار داره. تکه های جلو رو هم میارم، رو به رو قرار میدم. الان روی این تکه جلو به روی پارچه اصلی قرار داره. سرشونه هاشون رو به همدیگه روی همدیگه میذارم. اما توجه کنین ما برای قسمت جلو دیگه سرشانه ها رو دوختیم، ولی قسمت پشت هنوز در زاپاس های دوختش هستن. پس به اندازه 1 سانت از این قسمت، 1 سانت هم از این قسمت فاصله میگیریم. اینها رو به هم دیگه فیکس میکنیم. این تکه هم به همین صورت. قبل از اینکه بخوام این تکه ها رو فیکس بکنم، کنترل میکنم که 2 تا تکه جلو از لحاظ فرم یقه، از لحاظ بلندی این قسمت همه با هم دیگه هم اندازه و مساوی باشه. این رو هم به همین ترتیب به این صورت 1 سانت از این سمت، 1 سانت از این سمت جا میذارم و فیکسش میکنم. پس ببینید اینجوری اینها رو لب به لب هم نمی کنم. خب حالا باید کمریش رو فیکس کنم. ببینید به این صورت که قشنگ قسمت جلو رو کامل خوابوندم روی قسمت پشت، بدون اینکه کمری رو به این صورت کج کنم یا به این صورت قرار بدم. خیلی صاف و مستقیم میذارم این لبه قسمت تکه پشتم. اگر که شما موقعی که الگوتون رو منتقل میکردین روی پارچه، محل کمربندها رو روی پارچه‌تون چرت زدین و مشخص کردین، الان خیلی راحت میتونین این دوتا رو روبروی همدیگه قرار بدین و سر جای خودش فیکس کنین. اگر هم که چرت نزدین، ببینید خیلی راحت این وقتی که من این رو میخوابونم، این تکه، این قسمتی که قراره این کمری بهش وصل بشه و این کمری و این قسمتی که روی تکه جلو کمری بهش دوخته شده باید توی یک راستا باشه. ببینید مثلا اینجوری نباشه. ببینید اینجوری نباشه. این فاصله رو ببینید. پس قشنگ این دوتا رو توی یک راستا قرار میدم، فیکسش میکنم. سوزن هاتون رو به این فرمی که من میزنم بزنید که بعداً موقع دوخت پارچتون از کشش پارچتون جلوگیری کنه و زیر پای چرختون هم نره. کمربند اون سمت رو هم به همین ترتیب فیکس میکنم و بعد آستری رو پهن میکنم روی این قسمت. کمربندها رو چک میکنم وقتی که فیکسشون کردم که این دوتا کمربندم توی یک راستا باشن، بالا و پایین نباشن. حالا آستر رو میارم. آستر ممکنه که از پارچه خود مخمل یا پارچه آستری باشه. آستر رو هم میذارم به این صورت. الان ببینید روی آستر به سمت داخله، پشت آستر به سمت من قرار داره. سرشونه ها رو فیکس میکنم، دور تا دورش رو با سوزن فیکس میکنم و میدوزم. اما کجاها رو میدوزم؟ قسمت حلقه گردن رو میدوزم، ولی تا همین خط، ببینید من خطوط زاپاس رو مشخص کردم، تا همین خط زاپاس. این قسمت بالاش رو دیگه نمیدوزم. قسمت پهلوها رو هم میدوزم از این قسمتی که شروع شده، یعنی زاپاس رو نمیدوزم. 1 سانت از اینجا هم باز میذارم، پایین رو میدوزم، میام دور تا دورش رو کامل میدوزم، میام تا اینجا، دوباره اینجا تا 1 سانت مونده به بالا، یعنی قسمت های زاپاس سرشانه و یقه رو، این قسمت انتهای یقه رو نمیدوزم، به خاطر اینکه میخوام بعدن کار رو برگردونم، سرشونه ها رو هم قلفتی کنم. حالا اگر کار شما یه مقدار سایزش بزرگتره، حجمش زیاده، ما کل این قسمت رو میخوایم از این درز سرشانه بیرون بکشیم. اگر کارتون حجم این قسمت داخلی، این قسمت سایز بزرگیه، شما نمیتونید کل این قسمت جلو رو از توی سرشانه بیرون بکشین. پس بهتون توصیه میکنم حدود 10 سانتی متر از قسمت پهلوی سرشانه ها رو هم ندوزید. پس ببینین من الان خودم میام 10 سانتی متر از اینجا فاصله میگیرم،
از اینجا شروع میکنم به دوختن، دور تا دور رو میدوزم، میام اینجا هم همینطور تا اینجا رو میدوزم، تا اینجا رو میدوزم. این قسمت بالا سرشانه ها رو نمیدوزم و قسمت یقه رو هم ببینید از اینجا میدوزم، از اینجایی که شروع میشه فرم یقم زاپاس دوختش رو باز میذارم، این قسمت رو میدوزم تا اینجا، تا این قسمت. دوباره این 1 سانت بالا رو نمیدوزم. یه نکته مهمی رو که باید بهش توجه کنید اینه که موقع دوخت ما فقط تکه پشت و آسترش رو به هم میدوزیم. ببینید این تکه جلو اصلا نباید درگیر دوخت ما بشه به هیچ عنوان. شما باید مرتب با دستتون چک بکنید. ببینید وقتی که دارم فیکسش میکنم با دستم اینجا رو دارم لمس میکنم که تکه جلو رو دادم عقب و فقط قراره تکه پشت و آسترش به هم دوخته بشن. حواستون به این نکته باشه که توی دوختتون به هیچ عنوان قسمت جلو رو درگیر نکنید. دوختش رو انجام دادم. یه نکته رو مجدد یادآوری کنم. ببینید ما اصلا قسمت زیری رو درگیر دوختمون نکردیم. من اینجا سرشانه ها رو فقط به این دلیل سرشانه های قسمت جلو رو روی قسمت پشت فیکس کردم که بتونم جای کمری رو مشخص کنم، بتونم کمریمو تنظیم کنم، وگرنه درگیر دوختش نکردم. خب حالا از این قسمت ها تکه جلو رو میکشیم بیرون. این صورت شد که بعد باید حالا میگم به چه صورت این سرشانه ها رو به همدیگه وصل بکنیم. اما قبل از اینکه سرشانه ها رو به همدیگه وصل بکنم تا کار سبکه یه اتو روی این قسمت پشت میزنم. خب وقتی میخوایم اتو بزنین ببینین این درز بغل رو ما نمیخوایم، درز پهلو رو نمیخوایم از روبرو ببینیم. یه کوچولو به اندازه 1 میل کار رو بقلتونید به سمت پشت. 1 میل. ببینین الان این درزی که اینجاست 1 میل اومد به سمت پشت کار که میشه الان سمت روی من، که دیگه وقتی که لباس رو توی تنگ کردیم از پهلوها درز دوخت معلوم نباشه. خب این رو سوزن میزنیم رو میز کارم، یک خط صاف، این صاف بودنش رو حفظ میکنم. تمام نکات مربوط به اتوکاری پارچه های مخمل رو رعایت میکنم و اتو میزنم. من اینو اتوش کردم. ببینین باید به همین تمیزی و یک دستی در بیاد. نکته‌ای که همیشه بهش تاکید دارم زمانی که اتوکاری انجام میدین بذارین کامل بخار اتو از روی لباستون بره، لباستون سرد بشه، بعد جابجاش کنین. خب دیگه آخرین مرحله دوختن سرشونه هاست. اول اینکه این قسمت رو اگر که باز گذاشتین مثل من باید این قسمت پهلوها رو بدوزین. سعی کنین باز بذارید چون خیلی سخته. اگر که این پهلوها دوخته شده باشه کامل خیلی سخته بخوایم این حجم لباس رو از سرشونه بکشیم بیرون. خب چجوری میدوزمش؟ ببینین به این صورت. این دوتا رو دستم رو میبرم داخل، این دوتا لبه رو میارم میذارم رو هم دیگه. ببینید اینو میدم داخل، این لبه های پهلو رو میدم رو هم دیگه. خط آروم که چون پارچتون رو مخملتون رو اتو زدین دیگه چین و چروکی روش نیفته. با پارچه های مخمل خیلی باید با ظرافت رفتار کرد. شما میتونید این وست رو با پارچه های کرپ هم بدوزید. خب این قسمت رو میذارم زیر چرخ، یه مقدار اینجا رو بیشتر بیرون میارم که راه دست داشته باشم برای دوخت. این قسمت رو میذارم زیر چرخ، دوختش رو انجام میدم. اون سمت هم همینطور. ببینید این یکی درز رو نگاه کنید، این رو میدم داخل. اول این رو میدوزم برمیگردونم بیرون، بعد میام سراغ این یکی که کارم سخت نشه خیلی. ببینید این رو هم اینجوری میدین بیرون، اینا رو میذاریم رو هم دیگه و میدوزیم. خب دوختم پهلوها رو فقط وقتی که دارم میدوزم از این بالا، این 1 سانت بالا به اندازه زاپاس دوختم رو باز میذارم.
حالا میخوام سرشونه های قسمت پشت و جلو رو به هم دیگه وصل کنم. ببینین الان این قسمت رو به روی تکه پشت و جلو رو به هم دیگه قرار میدم. به این صورت الان رو و رو به هم دیگه قرار دارن. سرشونه ها رو روی هم دیگه میذارم به این صورت. 2 تا لبه داخلی سرشونه رو میگیرم. ببینید الان این میشه سرشونه تنه اصلی جلو، این هم میشه سرشونه تنه اصلی پشت. اینا هم که آسترها بودن، آسترها رو آزاد میذارم. این 2 تا سرشونه داخلی رو درز پهلوها رو به هم دیگه فیکس میکنم. ببینید این درز که اینجا دارم درز یقه، اینم درز اتصال یقه. این 2 تا درز رو باز میکنم. درزا رو به هم دیگه فیکس میکنم. از این سمت هم همینطور. این درز و این درزی که اینجاست. ببینید این درز و این درزی که اینجاست. این 2 تا رو به هم دیگه قشنگ درز روی درز سوزن میزنم. پس ببینید چی شد؟ این 2 تا تکه داخلی از این درز به این درز فیکس شدن. حالا این 2 تا داخلی ها رو با سوزن فیکس میکنم. پس ببینید بیرونی ها آسترها آزادن. حالا میبرم زیر چرخ و این درز رو میدوزم. ببینید این 2 تا رو میدم کنار، این آسترها رو میدم کنار و فقط درز داخلی رو میدوزم. ببینید این لبه داخلی رو دوختم. حالا سوزنه رو در میارم. حواسمون باشه که سوزن تو لباس جا نذاریم. لبه داخلی دوخته شد. حالا ببینید الان این تکه پشت، این تکه سرشانه تکه پشت، این سرشانه تکه جلو. سرشانه قسمت جلو رو میدم داخل به این صورت، به این صورت. سرشانه تکه پشت رو تا میکنم میدم داخل و با سوزن فیکس میکنم. این 1 سانتی که بازه به من کمک میکنه که من این رو بدم داخل. حالا این رو به اندازه همین 1 سانت تا بزنم. سوزن میزنم قشنگ این لبه ها رو 1 سانت تا میکنم. حالا من 1 سانت زاپاس دوخت گذاشته بودم، برای همین میگم 1 سانت. ممکنه که شما زاپاس دوختتون بیشتر باشه. به اندازه زاپاس دوختمون این قسمت رو هم، این گوشه رو هم میدم داخل. این سمت هم به اندازه اون 1 سانتی که باز گذاشته بودم تا میکنم اینجا رو و سوزن میزنم. حالا این قسمت رو پستوز میکنم. اگر که از پارچه مخمل استفاده نکرده بودین شاید میشد زامفیکس بچسبونید این قسمت داخل رو، ولی زامفیکس گزینه مناسبی برای پارچه مخمل است. خب یه مدل پستوزم میخوام بهتون یاد بدم که خیلی پستوز تمیزیه و شما میتونید برای همه لباساتون استفاده کنید. نخ رو یه گره کوچیک بهش بزنین، از داخل از این قسمت نخ رو رد بکنید بیارید بیرون. یه بار دیگه ببینید از این قسمت، از همون جایی که نخ بیرون اومده، نخ و سوزن رو میدم داخل، میارم بیرون که اینجا دوخت ابتدای کارم محکم باشه. حالا ببینید از همین قسمتی که نخ بیرون اومده از سمت مقابلش یه مقدار این لبه کار رو میدم به سمت عقب، از داخل یه قسمت کوچیک پارچه رو میگیرم. ببینید حالا نخ از اینجا اومده بیرون، از سمت مقابلش از این قسمت زیری ببینید این لبه روی من دارم از داخل، از قسمت داخل میگیرم که نخم مشخص نشه در نهایت. ببینید یه تیکه کوچیک دیگر رو میگیرم. حالا نخ از اینجا اومد بیرون، از سمت ببینید از داخل کار این کار انجام میدم. شما وقتی که این درزتون باشه، من نه از اینجا و نه از اینجا این رو برگردوندم، دارم از داخل
پارچه رو میگیرم. ببینید به این صورت. دوباره نخ از اینجا اومد بیرون، از تکه بالایی از روبروش. امیدوارم که توی تصویر مشخص باشه. همینجور تا انتها این پستوز رو انجام میدم. خب ببینید پستوزش انجام شد و به این صورت سرشانه های وست شما هم قلفتی شد. این هم از نتیجه نهایی این وست زیبا مدل شفق. اگر مینی دوره شفق رو دوست داشتید و نکاتی که توی این مینی دوره بهتون آموزش دادم براتون مفید بوده، خوشحال میشم که با لایک و کامنتاتون از من حمایت کنین. اگر که کانال رو تا حالا سابسکرایب نکردین دکمه سابسکرایب رو بزنید و اگر هم که قسمت‌های قبلی رو از دست دادین میتونین تمام آموزش‌های قبل رو در پلیلیست بالا مشاهده کنید.